دوستا و قومای گل سلام. شاید شما توجهشون شده باشه که در یوروپ جنگ است، مطلب گرم جنگ، و در منی ایشیا که است او که است اینجا اقتصادی جنگ شروعه. در بنیاد امزی که است ما میخوایم چند تجزیه کنم. یکی میخوایم بگم که تجزیه یک از پاکستانی تجزیه نگارا رو میخوایم نشون بدم شما که او که است غلط است. و مطلب او که است خاطر از او که است مطلب تارگت از ما صرف یک نفر نیه که مطلب ما بگم یار این یک نفر که است غلط تجزیه کنه، تجزیه مونه در حالات را. نه، مقصد از ما این است که مطلب یک جنرال پرسپکتیو را بگم، یک جنرال نگاه را بگم، یک جنرال طریقه کار را که مطلب یک جنرال مطلب نظر که مطلب تو در زیره دنیا را تو منی میخوایم بگم که اونو نظر که مطلب عموما در منی پاکستان هست و چر که آزرگوز مو یک حصهش منی پاکستان میشنه و تجزیه را گوش نه شاید اونم که است زود که متاثر شنه. بس اینی دو چیز را که میخوایم بگم، یک هم جنرال حالات دنیا تجزیه کنم. تو چیز معنی میده که اگر مثلا جنگ گرم در یوروپ است و جنگ اقتصادی در ایشیا است، مطلب از او چیز است، مطلب دنیا کدام طرف موره برای پاکستانی چیز اهمیت داره و از او کدام اهم که است برای آذره چطور است و از او کدام اهم در آخری رو بگم که هر فرد آذره که است اینجا چیکار میتونه کنه. بس مطلب می 4-5 پوینت را که است ما میخوایم که است طرفش برم. خب اول بوری مطلب شو امو اقتصادی جنگ که ما میگه دمانی ایشیا است، امور اول که است ما بگی. خب ایر که است اول چاینا شروع کرده و شما تمامشون خبر است که ور که است چه که پاکستان که است این از زمانه مشرف که است این پروژه که است شروع شد، یعنی تقریبا 20 سال میشه کونا پروژه در جور میشه. ور شما خبرن که ور که است ور BRI که است مگه Belt and Road Initiative چاینا که است. بس خوب کنه شما زیاد خبرن دربارش که است، لیکن یک نو که مطلب تازه شده که مطلب پاکستانی کم زیاد دربارش چکشور کرد و او شاید که است دوستار زرد ازیشونه که مطلب شما مطلب اگر رگولر تجزیه میخواین که گو یوتیوب چینل آواز کین، گو تی وی چینل آواز کین، گو سوشل میڈیا آواز کین، یک بلوگ اکسپرت ملام شک شما درباره زموگه. لیکن ما میخوایم پرسپکتیوی آذرگیری که است از اینجا که است بگم. امروز خاطر مقصد از این ویدیو است نه که اگر ما میخواستم صرف درباره امزی پروژه مانیش بگم، ما شاید که است ټوکړای دیگه ویدیو که است جمع کردم خو اکسپرت از این آدم که است که اونایی که فرست هند نالج داره، انفورمیشن داره دزی برای اونا داره چیز مگه. خب او که است پروژه مطلب G20 چیزا شد، G20 که است سمیت شد من دهلی که است پارت از او که است من کشمیر بود که جخشور پاکستان که است از خاطرم برو بدر شد دیگه منی از او که است اینا درباره کوریدور که است گپ زدن. شما تو همشون خبر ایرم گه IMEC که است دیگه IMEEC که است IMEC پروژه که است. خب مخفف از شما خبر شاید من تی وی گوش کردن برای دوستایی که خبر نی است. او که است مخفف از آیش که است برای ایندیا است، ایمش که است میدل ایست است، IMEC IMEEC پس ایندیا میدل ایست یورپ اکنامیک کوریدور که است آنش که است ایندیا میدل ایست بس بعد یورپ اکنامیک کوریدور که است. بس منیزی مطلب ملکایی که منیزی میخواد سرمایه کاری کنه که مقدار از سرمایه کاری یعنی تقریبا اندازه تن اینام که $200 بیلیون که است اینا اینوست مونه که منی 7 سال که است مکمل میشه، یعنی این سال که است 2023 است تا 2030 که است، یعنی 7 سال کم دیگه. یعنی پاکستان BRI پروژه که چاینا استارت کرد او دیگه اون زمانی مشرف شروع کرد تقریبا 20 سال میشه کونا میشه دیگه. او خو یک بلوک جای خو ریزلت خو نشون داده مثل که من سریلانکا البته یک مطلب کامپلکس سیچویشن سریلانکا خامیای خودون چه منش بودن ریزلت از شما من پاکستان هم شما دارم میگن این مطلب دور مشرف قبلیز کلوش داد ما مطلب ولی قبل کم دور مورم، لیکن بازم مطلب خالی میخوام اشاره کنم دیگه اون دور مشرف شروع شد کلو دوباره زی چخشور شد که مطلب اقتصاد پاکستان چینج نکی تر نکی اترنه. شما امروز درو میگن مردم که است دبلی بیلی بجلی و بیلی کیس و دبلی بورا و آرد و بلی بیسیک ضروریات زندگی که است درو بلی اونجا که است درو مردم استرگل نه ثمرات چی که در مردم که است بیرسه یا خودی پاکستان درو بش من کی درو دیگه اور ماش درو ریپیتیشن میشه اگر ما بگم مطلب استاپیخ کلو دور موری که مطلب بیسیک هم
چرخشی قرضه خور کسته درو اون سایز کتشتری امور درو کسته نام سودم زور کسته درو شغل نه پیکن خب بوری طرف ایمیک کسته منی ایمیک کسته انڈیا خوش خبر که انڈیا یک کلان ملک است پارتی مطلب 5 از نو خیز اقتصادی جهان که درو کسته کتم شده نام بریکس کسته پارت از کسته انڈیا است و اقتصاد چم کته بس سعودی عرب شما خبرین منیزی است متحده عرب امارات است کی اردوش کسته اضافی پیسه زیاد دارن از پیسه تیل و گیس کی ناکسته سودانه و اردن خوریزه ملک مطلب اقتصادی طور پر هم کمزوره لیکن استیل امپورتنت است چرکی لند است ما بین یزو و ما بین اسرائیل خود چون خبرن که هم اقتصادی طور پر مضبوطه هم از لحاظ تکنولوژیک است مضبوطه دو از بعد کس یوروپی یونین است که دویمنه کلانترین مطلب اگر ما بگی کلانترین اقتصادی بلاک دنیا است شاید گفته بهتنه هم از لحاظ تکنولوژی هم اقتصاد اردوش است از بعد امریکا شما خبرن که امریکا استیل سوپر پاور است هرچی که چقدر که مردم چاینا را رایز میگه لیکن استیل امریکا سر جای خسته بس فرانسه جرمنی بس ایتالیا است خب مطلب منیزیو تر ملک است که هم آبادی دارن هم تکنولوژی هم مین پاور دارن هم تکنولوژی دارن هم پیسه دارن پس افضل پس در نظر از ما که است بسیار امپورتنت خب دیگه بعض مردم که است تر مگه یار یک طرف بی آرای است مطلب چاینا که مطلب اینیشیتیو گرفته دیگه طرف که است مطلب مقابل از امریکا یوروپی یونین و در کوشش نکی انڈیا را بایره یک مقابل شه کوریدور دیگه شروع کنه ما که است تر تو بیشک یک طرف چاینا در کوشش نه بیشک مقابل شه که یوروپ ماده و امریکا ماده و انڈیا مادن هر دویش که است که در مقابله اینج که است مقابله اقتصادیه این از کولد وار که است مختلف است از پیش جنگای گرم که است ناکست از خاطر از مختلفه که هر دو جایی که است جنگ اقتصادیه او جایی که اقتصاد ما او جایی که است باید جنگ نشنه چرا که جنگ قد اقتصاد هر دوش که است من خصم نمای اگر فرض کنی این طرف که است امریکا یوروپ و میدل ایست و انڈیا میخواد 200 بیلیون دلار که است اینوست کنه پس نخ نمیخواد جنگ شنه پس از خاطر او تجزیه پاکستانی که ما هم گفتم که او پاکستانی که است تجزیه نگار درو ما قدرتی مطلب چینل چی مطلب یوتیوب مطلب ریکمند کرد مطلب گوش که ما درو گوش میکردم نیم گنٹه تا یک لیزی ششتم که ریزنینگ زیر گوش کردن تماش که است بوگس چیزام گفت که امریکا میخواد که است پاکستان و افغانستان که است منش جنگ بنداخته وان تو آخر خم تو ریزن چه خم تا آدم بنیاد چی میخوای بگی اگر تو بگی مطلب توییتر سوشن که پاکستان یک سوپر پاور است و در مقابلش که است یک رایزینگ پاور دیگه افغانستان است که نازونه ترس بخوره خو آدم اقتصادی حالت چطور کنی نه یو ملک نه اون ملک اردوش ان استیبل است پس چپکدو اردو ملک کو سخت نیه لیکن مسئله ته خو پس چرا که اونا است اینا خیال نه که مود سنتر دنیا نه اصل مقصدی است که دیگه طرف تو باید تو کنه که دیگه درو چیکار منه دیگه چیکار نه دیگه درو 200 بیلیون دلار کست میخواد اینوست کنه دیگه کست خب باز اگر اون میخواد 200 بیلیون دلار اینوست کنه اگر اون چی جنگ شروع کنه خب تمام اینوستمنت کست اونجا درو مور پس همزو خاطر کست ما که در دنیا تو اون نظر از ما است که مطلب اینا نمیخواد جنگ شونه و همینطور شما سفیر امریکا روش کردن که مطلب از گوادر کست در اون کست در توغ منه اینجی جنگ مشه لیکن جنگ اقتصادی است جو جایی که اقتصاد مشه اونجا کست مردم کست کوشش نمونه کست که اینجی چیز جنگ شونه جنگ گرم شونه و دیوم ریزن که ما هم گفتم چی کست جنگ نمشه از خاطر ازی که امریکا در اون قدرشیا منی مطلب امریکا نیتو مطلب دمنی اوکراین نامنی جنگ گرم کسته هستن دمنی یوروپ دیگه دمنی ازو کسته هر دو طرف شما میگن که درو کمزوری نه مطلب شما تو کن که مارت چیزا کسته شیل که مطلب اینا استعمال نه خلاف یک دیگه خو 125 میلی متر والا در نظر ما شیل است مطلب ما من ملیتری والا اکسپرت نیستم دیگه تو خو نه درو کمزوری نه دیگه مطلب اینا کسته درو روس کسته میخواه کسته بوره نورد کوریا کسته مطلب اندستریال پاورش استعمال کنه ایران را چیزیش را استعمال کنه تاکه مطلب مشیل که مطلب روزانه استعمال نه ده حسابی 10,000 20,000 30,000 40,000 والا کسته مونه اول خینای کرتم بسیار زیاد یوزم کرد شروع که جنگ لیکن نه مقدارش کم کردن پس اگه اینا میخواه دوردراز جنگ کنن و کامیاب باشن اینا ضرورت داره که روز ضرورت داره که بغیر ملک خود چه دیگه ملکا کسته جور کنه و برایش سپلای کنه و از امریکا هم میتر داره یوروپ هم کسته میتر داره
خب دیگه مطلب جنگ است او طرف اینا در اوشونه یک طرف که است اینا در نمیتونه پورا کنه، اینا نمیخواه که است یک جنگ دیگر استارت کنن که اینا نتنه از وش چیزش نه و اقتصادا که است اینجا هم که است شما خبرن که من یوروپ هم که است در گرانی است، گرانی کلانترین چیز است و قرضه ملک هم در یوروپ بال رفت هم در امریکا بال رفت هم گرانی هم چیز اردو ملک اینترستی است که گرانی ارتابه ایره و قرضه که دبلی حکومت است قرضه هر تا کنه. پس اردوش که است نمیخواه مطلب یک جنگ دیگه استارت کنه که منیزو که است اقتصاد که است در بخوره. خو این مطلب مو بیسیک ریزنینگ ازی که است دادم که مطلب ما گفتم چرا تجزیه نگار پاکستانی مطلب ما نیم گرده تیکلی شیشتم مر سینس نداد. خب بس عالی بس شاید قومایی که ویدیو رو گوش نه دزین خبرش نه سوچ کنه خب یار این خمو تمام روز بلی تی وی که است گوش نیم یک طرف امریکا، یک طرف روسیه، یک طرف مطلب انڈیا، یک طرف پاکستان، اسرائیل، عربای منیزی آزرد چیزا مخ منیز کدام نه منی دیسیژن میکینگ شسته نه منی تیبل است و نه پاسیبل است دزی زودیا کست منیش باشی. خب برای یک آزره مطلب ما اگر گوش منم برای از ما منیزی چیز است یا مثلا تو که درو میگی منیزی گفتو است تو مقصد است تو از این کست چیز است مقصد ازی است که BRI که شدت نه مطلب بیلت اند رود اینیشیتیو چاینا کسته ای کسته ازرر درو هرت منه ازرر مطلب سی مثلا د کویته و شاید هرت نکنه اگر چی هرت منه ما موگم ریزن چی کسته اگر چی وقت زیاد هرت نکنه کمنی افغانستان کسته بسیار سیریس کسته هرت نشو خبرن که چاینا کسته سفیر خور باقاعده کسته د افغانستان رای کردن باقاعده کمپانیاش کسته زنجی تیل بدرن گیس بدرن میس بدرن زینک بدرن درو معدنیات کسته درو قدزنا چیز زدریه قد حکومت دی طالبان کسته و درو برو بدرنه و یک کلانی سیزو چیزا کسته د منی علاقه ازره است و امزو خاطر کسته اونا کوچیار بری ازره رینه طالب کسته کوچی دعوامنه طالب کسته اتامنه از جیب سکی اتان از جیب ازره اتانه کوچی کسته دعوانه کی زمین از ما زمین از ما زمین از ما است بزونا داخش فیصله نه زمینای ازره کسته درو منی کسته درو منیشی غصب میشه و این زمین ازره و معدنیات ازره کسته د افغانستان کسته منی زو لوټ مارم شه و اینیبلر ازو کسته منی کسته چاینا است دیگه زو خاطر کسته ازره هرت نه خو مو باید بریزی کی بفهمی باید کسته مکمل که کسته پس بوری شما خبرن که دورانی که متمو همیشه گبی دوران عبدالرحمن میزنی که متمو 65% ازره که مطلب آبادیش از بین رفته یا فرض مثال کسته 50% یا شاید زیادتر کسته که زمین ازره از پیش رفته و دورانی هم زو که وقت یک طرف کسته زار روس بودن و دیگه طرف کسته و برطانیه بودن نه همی هر دو کمانیش مقابله میکردن دیگه دمزو دوران هی کسته مطلب دودنه کلان طاقتا بودن که اینا کسته من یک دیگه مقابله میکردن دیگه ازره کسته خامخا د غول ماده بود و ازره چرکی از حالات دنیا خبر نبود امزو خاطر کسته برطانیه کسته غور اینیبل کد دیگه او طرف کسته ازره کسته یگو سپورت نداشت و نظر از غول تیپ کد دیگه مطلب آبادیش از گیرش رفت و مطلب هر چی قص که مطلب شما مصیبتار کسته مگن و او تر بدنمونه مطلب ازره دزو دوران نه صرف که زمین چه رفتن کلچرش از گیرش رفتن طاقت از گیرش رفتن و سوشل فیبریکش مطلب تیت شدن که تا امروز کسته ازره کسته نتونسته کسته کمر خوره چیزا کنه. خب بعد از این گریت گیمز که منیش شد که مطلب میگه ازره بالکل معاشری ازره تر میده شد یا مطلب ازره قص چیزش که تا امروز کمر خورست نمیتونه از بعد که مطلب جنگ گرما که اینجا مطلب شده مطلب دوران جنگ جهانی دوم که مطلب منی حالات دنیا شد برای ازره قص فرق نماد. بعد از جنگ جهانی دوم دورانی که مطلب جنگ یخ بود یا مطلب کول وار که منیزو شد منیزو ازره کم فایده کرد دزو صورت فایده کرد که مطلب چیزا شد یک طرف ایران انقلاب کرد که برای ازره انقلاب ایران مطلب فایدهش یعنی شد که مطلب دوران شاه کسته ازره تقریبا دروازه بلیش فول بند بود این دوران کسته کم مذهبی چیزا کسته واز کرد کم دروازه ما نمیگم که فول واز کرد لیکن بعضم کسته برای ازره دروازه کسته کافی حد تک واز شد چرا مذهبی جذباتی از که مطلب ازره شیعه است کم موضوع پیش که مطلب خالص نسل پرستانه ولا نگاه داشته ما نمیگم ختم شد لیکن کم شد
بززو که است حاضر بسیار مهاجرایش که است در اونجا فایده بالک اگرچه منش نقصانات هم بوده لیکن فایدهش در نظر از من نقصان چی وزنش که است زیادتر بود. اگر اونجا حکومت شام بود برای حاضر نقصان چی بسیار زیاد بود در نظر از من. اگر این مطلب دوران جنگ یخ جنگ اگر اینجا بود کول وار که میشد و شاه گرم بود جای انقلاب که است و دیگه طرف شما تو کنه که مطلب اون انقلاب میشه و گروه هایی که حاضر که مطلب جور منن بشک اونجا مطلب در صورت خانه جنگی منی حاضر میشه لیکن بعضم که است دیگ استیج میرسه که اونا ریالایز نکنه یکی مطلب مخالف یک دیگه جنگ منی ای که است بیوقوفی است اصل حق حاضر مو باید از دیگه بگیری چرا که دیگه کس دیگه کس حاضر قبول نمونه چه کدام همسایه حاضر قبول نمونه و او ریجنل پاورز که هست مطلب نام که است حاضر کس در قبول نمونه بریزی که حاضر تو بله تیبل بیری مجبور که مو یک جای کیشونی مطلب او حزب وحدت رهبری باب مزاری دیگه خب مطلب اونو کس کم فایده برای حاضر خوش شد و ای که مطلب وارون ترور شد مطلب گلوبال واقعات ما درو گپ میزنم که بله حاضر چیز سر میشه چرا که مو میخوای تو کنی که یکو واقعی دکمنی دنیا میشه برای زو منی برای حاضر چیز است دیگه وارون ترور شد و نه حکومت طالبان که پس شد و منیزو نو حکومت ما بشک حق حاضر ده نشد لیکن یک اسپیس ده داشت حاضر یک بریدینگ اسپیس ملاوشت حاضر ملاوشت که اون نفس کم تازه کنه کم دختروش کم بچه‌اش اسکول بخانه مطلب کم حالات شکست کم بهتر شد و او اثرات چیره مو مینگرنی یا علم مینگرنی بشک مطلب فیلال مردم سوخته که امریکا اونجا برو بدرشت مو مهاجر شدی در بدرشت و غیره لیکن اثرات زو کست بسیار بری حاضر کست مینگر انشالله که است در نیکست جنریشن می خزم که مطلب توی 20 سالم بریدینگ اسپیس دگر نمی مطلب دوزی دوران حکومت طالبان باید کم انصاف پسند آدم باشی دیگه حاضر که است یقین کو فول ختم کرد اینا که است می 20 سال بریدینگ اسپیس بری حاضر بسیار کافی خاص طور پر دیهاتی علاقه حاضر بری حاضر بسیار خوب شدن دیگه باوجود از او خب از او تاپیک مو بوری یا لیکن مطلب جنگی که مطلب اقتصادی که در من ایشیا میشه منی برای زی منی حاضر چیز است گفتم که مطلب دو حصه داره یک بیارا است که کست در خلاف از مورا از خاطر زی نمیگم که ما در امریکا شدم مطلب ما در خلاف چه میگم نه حقیقت است که اونا چرا که میخوای رود جور کنه اونا کست میخوای کست ترین بچلانه اونا بس ملکاره که اونا میگره اونا خو چیزار که اونا خو ملک نمیتن مثلا من افغانستان که ما طالبان پیسه نداره دیگه تکنولوژی خو نداره من پاور خو نداره کو چیز خو نداره که در ریترن چه اونا بیده از اونا که قص کلو اینوستمنت کنه ورس کوجیش بدن از من معدنیات بدن و یک کلان سیز معدنیات از من زراعت ما و چرا که معدنیات ما بزرگ است او برای او اینترستینگ میشه چرا که من اینوستمنت مورا کمپانیا مورا زبانا دیگه چیکار میگه این زمینه اهمیت اختیار کرده او زمینای خشکی خالی از زراعت که قضیه پیش نزیاد اهمیت نمیداد پریز نکست یک بلوک اهمیت اختیار نم زو خاطر اونا میخوان جی آبادی شیفت شنم زو خاطر اونا حاضرگور میخواست است زمینای شیر بگیره ایتر قتل عام چیز نمونه لیکن معاشی قتل عام حاضر است من زراعت برو بدر کو طرف کابل رای کو طرف هرات رای طرف مزار رای طرف شهر رای کو لیکن زمینای اصل آبایی شرکت از منیش کست بگیرم زو خاطر بی آرای کست در خلاف حضر کست در منی افغانستان کست در امور در مقابل شی آیمیک کست منی زی حضر منی تیبل نیه یه دول نیه یه دو حساب نمشه چرکی ملکایی کی منام شیر گرفتم که پارتیزی است منی زو حاضر نیه است لیکن منی زی کست او چیز که مطلب اهمیت اختیار داری است که از منی ایشیا جنگ گرم از اول پس میشه در نظر از من مطلب تر که مردم سوچ نکی گروس چاینا و امریکا منی جنگ کنه در نظر از من امکان چی بسیار دور است بشک مطلب ناملی غرغور منه دیگه خدمتی میده مطلب تسلینگ منه لیکن جنگ گرم در نظر از من بسیار دوره نه چاینا میخواد نه امریکا میخواد و نه این اینوستمنت هیوی که در اون نمونه اینا کسته در چیزی زموره دیوم گپ که است وقتی که مطلب اینجا اقتصادی جنگ میشه منیزی که است کمپانیا مای از پوره دنیا مطلب فوکس ایت منی ایشیا پوره دنیا مطلب یوروپ هم در اونجا میخواد با اینوست کنه امریکا میخواد در اون اینوست کنه لاتین امریکا میخواد اینوست کنه بزینا کش منه دیگرم کش نمیسلی استرالیا و نیوزیلند و دیگه ملکارم که است کش منه مطلب فوکل پوینت جنگ اقتصادی که است در ایشیا میشه پس ای که است یک بلو کمپانی اینجا معدنی است در نظر است مطلب اگر مطلب کامیاب بوره مطلب تو حالات دنیا رو گفتن نمیتونی مطلب میتونه اچانک چیزش نه فی الحال مطلب تجدید معنی است که اقتصادی جنگ است ضرورت دیم میشه که اینجا بسیار کلان پیمانه که است مین پاور که است ضرورت میشه و ای که است بلی پاکستان مثلا
در نظر از ما که است این کمپانیا که است ما و پاکستان که است کلان مارکت است هیچ کس ور کست ایگنور نمیتونه کلان راهداری است بیشک اقتصادی حالت خراب است و یک اقتصادی حالت پاکستان که خراب است خاطر ازی نیست که مطلب دیگه دنیا خلاف در سازش نه از خاطر ازی است که یک سکیوریتی استیت است دیگه اینچ که است بنیادای او چیزایی که برای اقتصادی کارا ضرورت است او بنیاد از او چیزانی که است اینجا اشتید نشته چرا حکومت فوکس شی بله سکیوریتی است همزو خاطر که است اونا اینجا که است که روड باشه و بریج باشه و که است تربیت یافته آدما باشه قانون پسند مردما باشه و قانون پسند امون نظامش که است بنیاد چی بله قانون باشه و امن باشه و چیزایی که مطلب ضرورت داره بله چیزا که است دیگه چیزا نیه من پاکستان که است بازم خاطر لیکن در نظر از ما که است موشه مور وقتی که گرد برد چی دنیای تر موشه که زول سکیوریتی والا بزنس که بود از پیش مطلب چرا که اقتصاد پاکستان بله جنگی میچله دی وقتی که جنگ از اول پس شونه اینا مجبور میشه الټرنیټیو نه مجبور میشه که استراح پس کنه بله کار بر پس اوت زمان اینا که ضرورت میشه که اینا که است اینجی چینجز بیره من چیزا که است پس برای آذر من یزی چیز است برای آذر چرا که مو زمین نداره چرا که مو صنعت نداره چرا که مو کاروبار نداره و چرا که مو بله تیبلی فیصله هم نه د منی پاکستان نه د منی ایران است نه د منی افغانستان است منی تیبلی نه دیگه فیصله نه بله سری آذر که است من داخته در زی سیچویشن که است در نظر از ما بهترین رای میشه که مطلب هر آذر که است د کپاسیتی از خود چای که دختره چای که بچه او کسته باید کسته بله از خود کسته فوکس کنه یعنی مطلب هر دیگه ما اینچ کسته میخوام یک چیز رو بیرم او کسته 10,000 hours رول است مطلب ما یک اشاره کردم لیکن ما اور کسته در دیتیلش نگفتم که مطلب چرا ذمہ داری هر حاضر است یہ است که فر مثال اگر تو مثلا ما حاضریم صحیح است اگر گو کس از ما پرسان کنه که مطلب تو برای حاضر کسته چی کار میکنی ما میگم بهترین کار که ما برای حاضر میتونم این است که مطلب ما کسته بلیس خود اینویست کنم چرا کسته ما گبرم بزنم چرا که اگر ما اینویست کردم ما گوجای رسیدم مطلب یک مظلوم کمتر است چرا که حاضر مظلوم دیگه اوورال اگر ما بشنم خالی گریه کنم برای حاضر که او این ظلم کرد برای حاضر او ظلم کرد برای حاضر او ظلم کرد ما هیچ درد حاضر دوانه منم این گبر ما میخوام دوباره ریپیت کنم خب اگر ما بشنو تو روز گریه کنم ناله کنم ای حاضر مظلوم بلی حاضر اینجا ظلم شد این ظلم کرد فلانی بده ایرانی بده پاکستانی بده افغان بده بلوچ بده امریکایی بده این بده او بده ما هیچ درد حاضر دوانه میتونم قدم لیکن اگر فرم مثال ما بلی خود اینوست کنم ما کسته تلاش کنم کوشش کنم مثلا چای که ما میخوایم بزنسمن شدم مگه ما پرو فوکس بله بزنس مثل کامیاب بزنسمن جورم شدم بیشک بزنس مریزه باشه اگر فرم مثال ما کسته میخوایم منی مدیکال بایم مگو مدیکال پروفشنال جورم شدم هر کپاسیتی که ما مشم یا مثلا منی انجینیرینگ مایم یا فرم مثال کسته منی تیچینگ مایم یا فرم مثال کسته منی رایتینگ مایم یا مثلا منی فیلم میکینگ مایم خلاصه چند گواه اینا ما منی دنیا خو بریست خود تو گفتن نمیتونی لامحدود طریقه است که تو مطلب میتونی خود را جگه خود جور کنی نه منیزی دنیا که است کامیاب باشی به هر حال دیگه به هر حال او اینوستمنتی که ما برای خود خمونم مطلب اگر ما کامیاب میشم مطلب ما یک دنه مظلوم یک کمتر مظلوم حاضر هستم یک حاضر هستم که مظلوم نیم دیگه اون خود از کلانترین هلپ است برای حاضر که است چرا که حاضر تیم خود ملک نداره مو اجتماعی فیصله که است نمیتونی در از واسم برو بدر است پس مو لیکن اندیویژوالی که است مو میتونی اگر اندیویژوالی فول کلان کشونی مطلب یک کلانی سی از مظلومیت که برو بدرش نه هر کس که خود برو بدر کنه باز مو میتونی اجتماعی باز یک جای کی شده یک اجتماعی که است خود گوجای که است رسنده میتونی در این سیچویشن بری حاضر وایی که مطلب منی ایشیا درو کلان اقتصادی جنگ که مایا دیگه هر حاضر متر ما بار اگر مثلا قوم خوش داره اگر تو فر مثال ما دارم میگم 5 ساله خو چرا که 5 ساله سرش خلاص نمیشه لیکن او خیکه داره بابا داره که سرش خلاص میشه صحیح است او خوستاد داره که سرش خلاص میشه از 5 ساله گرفته ما تا 60 ساله رو میگم چرا که 60 ساله ما ریزنج میگم تا 60 اگر تو یک حاضر چای زنی چای مرد چای دختر چای بچه‌ای از 5 ساله گرفته تا 60 ساله است اگر تو میخوای برای حاضری مدد کنی اگر تو میخوای ما قوم خو چه زنم ما میگم بلیس خود اینوست خود گوجای بیرسن خود کوشش کنه که است کامیاب شد
پس تو کسته بهترین قوم دوست انسان هستی، تو واقعی کسته حاضری خور کسته خوش داری. لیکن اگر تو بشنی یعنی مطلب تو یک درد حاضر را دوا منی، یعنی مطلب یک حاضر را تو از مظلومیت کسته برو بدر منی. لیکن اگر تو صرف میشنی ناله منی پس تو گو درد حاضر کسته دوا نمونی. خب ما چرگه بی 10 hours rule کسته منیش دادم. 10 hours rule کسته تقریبا بله 10 سال کسته میشه. یعنی مطلب ای آیمیک اینا که ما نگفتم کنتا G20 سمیت شد منی زی آیمیک رینا کسته گپ شده نه تو خنام گم $200 billion اینوست منی 7 سال کسته پروژکت کامیاب نه، یعنی 7 سال بعد اینا کسته تازه پروژکت کسته استسته اثرات شروع میشه. پس اگر گو انسان امیم روزم کسته شروع کنه تو مطلب تا 7 سال اگر تو عمر کلان رنگیز مور اگر تو عمر کلان است تو اگر میخوای گو نو فیلد پوری فول گو نو چیز بگیری جوش فرم سال ما امروز د کویته شتم سایه دیگه ما هم گم یار ما تو گنم کی کدام فیلدا کسته د فیوچر کسته میتنه شنه منی 10 سال آینده مطلب یک پتانسیل جوړ شنه کی مطلب دروازه مریض واس شنه مطلب مطلب ما بگرون جی مریض فیلد بور ما کامیاب انسان میتنه شنه اگر ما عظیم روز شروع کنم تامنه مطلب اگر برای هر فیلد مگه اگر تو 10 سال deliberate یعنی مطلب intentional ایتنا که مثلا تو بگی ما 10,000 گنته کسته ولی یک چیز ما خرج کردم بز ما اکسپرت جور شو منش نه تو باید 10,000 گنته تر چیزا کنی که مطلب تو بگی ما intentional مطلب قد اراده که مطلب ما بلین زی منم تاک ما بلین زی استاد جور شو اکسپرت جور شو موضوع علا قد اراده مطلب اراده تی که مطلب ما یاد میگیرم خالی دیگه گرونزو علا مطلب 10,000 hours 10,000 گنته 10,000 ساعت اگر تو خرج کنی تو ماهر زو فیلد جور میشی هر فیلد که تو بگیری مثلا تو بگی ما منی میوزیک تو 10 اور چیزا کن تو منی زو استاد جور میشی مثلا تو بگی ما منی لکایی تو بهترین رایتر کسته منی 10,000 اور کسته جور میشی مثلا تو بگی یار ما میخوایم پولیتیکل ساینتیست جور شنو منی کسته 10 تو بگی ما منی کامپیوتر ماهر جور میشم مثلا تو بگی ما منی میډیسن کسته گو پروفیشنل کسته جور میشم 10,000 اور دلیبریت کوشش کسته یک است یک چیز است که بنیاد چی بله استادیز آماده بنیاد چی بله تحقیقات است آماده تو میتونی جورشنی و 10,000 hours که اگر تو 8 گنته چیزا کنی اسپیشل مایر گفتم می تقریبا که 10 سال مور اصلا اگر تو 10 سال ولی خود خود اینوست کنی دلیبریت تو ضرور یک پروفیشنل آدم جور میشی هر فیلد که تو منیش کسته بگیری پس ما میخوایم کسته سماپ کنم سماپ از ما است که همونطور که گریت گیمز بود حضرت تقریبا 65% آبادی شکسته از بین رفت سیه دیگه که تا امروز کسته حضرت کمر خور روست نتنستد امروز هم کسته که اقتصادی جنگ که در ایشیا کسته که شروع شده منی ازی اگر هر حاضری که صرف ده حد ناله و گریه کسته میشنه در نظر از ما او کسته حاضر را نجات دهده نمیتنه و گو درد حاضر دوا نمیتنه لیکن هر او حاضری که بیشک عمرش مطلب 10 سال باشه 20 سال باشه 30 سال باشه 40 سال باشه 50 سال حتی که 60 سال باشه تو استیل تایم داره که مطلب ریزی کار کنی و گو کنتریبیوشن کنی تو اگر مطلب 10,000 hours deliberate place خود کسته اینوست منی خاص طور پر یک فیلد میگیری و تو میگیار می فیلد کسته ما خوش دارم منی کسته می فیلد میشه می پتانسیل داره مطلب او تو را رای کامیابی تو واس منه و هر چقدر گرد بر تو آدم است اونا تمامش ضرور بینیفیت میگیره و تو یک درد حاضر کس دوانی یک مظلوم کمتر از حاضر هسته و این ترکیب مطلب صبح اگر اینچ کمپنی ها مایه صبح اگر بزنس ها مایه حاضر میتونه بیشک حاضر بلی تیبل دیسیژن میکرنی لیکن اون ماحول کی جور میشه اون ماحول کی جور میشه منی ازی کسته حاضر گو کسته هم اندیویدوالی هم اجتماعی کسته سی بهترین فایده را کسته بال کنه در نظر از ما کسته بس پیغام از ما کسته اینمی بود تجزیه از ما کسته صرف مقصد از ما کسته قوم بود چرا ما تعلق مدمزی مردم است امید مطلب ویدیو دور دراز شد بخشش باشه لیکن ضروری بود ما یک بلوک جاری یک بلوک ٹاپک ریپیٹ کنم خاص طور پر اگر آخر مری اجازه بده یک دفعه دیگه ریپیٹ کنم میگم هر کس کی میگم ما قوم دوست هستم و صرف اگر صرف ناله نه دیگه در نظر از ما کس و گود درد حاضر دوا نمونه لیکن اگر او کس deliberately مطلب قد ارادتاً بلیس خود انوست نکی و کامیاب انسان جورش نگو جای بیرسه که امی حالات دنیا که می طرف درو موره که مطلب درو طرف اقتصادی جنگ موره منیزو کسته او یک اکتیو پارتیسیپینت باشه بس حاضر مثلا کسته تو بلی کامیابی شی برای درد حاضر تو برای طرف دوا کدوش تو ضرور کنتریبیوشن داره و کنتریبیوشن داره و تو میتونی بگی که ما واقعی کسته قوم دوست هستم
از این قوم دوستی ما خودم فایده بال کردم، فامیلی من فایده بال کرد، دوستای من فایده بال کرد، ما قوم هم کس از این فایده بال کرد.